خداوند کورشان کند وطن را غرق خون کردم. میترسیم که با کوشه برایم هر روز یک بمب میترکد. میبخشید ساعت چند نمیدونید؟ توبه توبه. نگهبانتون باشه. در خفا می نشینیم. مرحمت گذارید. پیش از سوار شدن باید آنها را نظارت کنید. خیر میلش گذر. زنده بر کردستان آزاد! این دردارون افتوبوس اتاق خدا
محترم تماشاگران، امروز باز در استانبول یک حادثه ترکش به میان آمد. در 4 روز اخیر جهار بمب به قید گرفته شده است. مقامات امنیتی ادعا دارد که این عملیات خودکشی است. در این حادثه شماره قربانیان و زخم برداشتگان به نهایت زیاد به چشم میرسند. خلق باشد از این عملیات خیلی در هراس و ترسند. به شما گفتم باز نزدیک شده شدم. دور کنید از نزدیک ماشین لطفاً این روزنامه نگاران را از اینجا دور کنید. رفیقان التماس میکنم دور شوید از اینجا. رفیقان دور شوید، التجا میکنم، خواهش میکنم کمی دورتر، زودتر رفیقان، زودتر. تابرک تو رفته همه نوارهای در گرد و اطراف بوده را تفتیش کن. نوارها را به قید گیرید. شاید یگان چیزی به ما یاری دهد. کنی زودتر. نزدیک نشوید. کمیسر مدیر با اینجا میاد. سلام، شما دید آقای مدیر. محترم مدیر به ما شرح دید. آید این حادثه گفتگوها ادامه دارند. نگران نباشید، همش معلوم که شد به شما خبر میرسانیم. محترم مدیر، در سراسر کشور ناآرامی میباشد. خلق قوه‌های امنیت را برای ناعهده برایشان عیبدار میکند. پیش این ترکیش را گرفته نمیتوانند گفته همه آنها در اضطراب میباشند. شما چی گفتنید؟ این مسئله ها را به آسانی حل کرده نمیشود. همه ما دستری وظیفه میباشیم. وقتی که معلوم شد گفتم به شما خبر میرسانیم. محترم مدیر خواهش میکنم ما جواب دهید. آروم شوید. محترم مدیر به سوالهای ما جواب دهید. زخمی ها بسیارند نیازی. متاسفانه بسیار است آقای مدیر. 9 کس مرده است، 15 کس زخم دار. این خودش چه گپ است؟ این سگ‌ها از حد گذرانیدند. این مراتب یک کس نه بلکه همه یک جای حمله کردند. به حالمون نظر کن. هر ساعت خسته در فکر آن هستیم که آیا امروز باز چه حادثه رخ میدهد. نگران نباشید آقای مدیر. با گمانم آخری این کار قریب شد. به نزدیکی همه این قاتلان را یافتن نابود میکنیم. خیلی با دقت باشید رفیقان. آیا خوب جستجو کرده؟ بله سر. البته آقای مدیر، رفیقان همش را یک به یک از نظر گذرانده ایستادند. نگران نباشید. اما باید کارش را با صفت کند. یگان کار خرد را از چشم دور نکنید. باید هراس خلق را هر چه زودتر برطرف بکنیم. گوش کنید رفیقان. با خواست خدا از عهده این عملیات میبراییم. همه‌مان یک جایه. نباشد عاقبت کارمان بسیار بد می شود. نیازی مردم را از اینجا دور کنید. من با خبرنگاران صحبت میکنم. تلفنتان زنگ زده ایستاده است. سرم گرم شد نمیشنوم. لبای مرا خوب گوش کن مدیر. اگر گفته هایم را نکنی عملیات هایم را ادامه خواهیم داد. هر روز یک اتوبوس را میترکانیم. این 4مش بود، فردا 5م، روز دیگرش 6م و 7م. مدیر اگر خواهی که این کار قطع گردد درخواست مرا قبول میکنی. نباشد از خودت گله کن مدیر. برادر تو خودت کی هستی؟ آیا با عقل انسانیت این عمل هایت راست میآید؟ از انسان های بیگناه چی میخواهی؟ بسیار گپ نزن مدیر. گفتم را شنیدی؟ یا گفته های مرا میکنی یا اینکه مسئولین مرده ها شما میشوید. کنی بگو چی بود از درخواست شما؟ دختر را آزاد کنید. دختر را؟ دخترش کیست؟ کی زنگ زد مدیرم؟ مرا گوش کن مدیر. دختر نقص میدونه که دکتر کیست. من بار دوم تکرار نمیکنم. اگر نخواهی که دیگر انسان‌های بیگناه مرند دختر را آزاد کن. نباشد ترکیش اتوبوس‌ها خونالو شدن وطن ادامه می‌یابد. الو قطع کرد. چی شد؟ کی زنگ زد مدیرم؟ یک دیوانه از گروه تروریستان از کیم کدام دکتر سخن کرد. اگر او را آزاد نکنم قتل انسان ها را دوام میداده است. دکتر را؟ آیا تو میدانی که این دخترش کیست؟ یکی از نقشه‌کشان و عملگران اساسی گروه تروریستان. دکتر باشد لقبی اوست. مدیرم آن نابکار خونخوار می باشد. یک چند ماه پیش دستگیر شده بود. حالا در محبس است. اگر او را آزاد نکنیم ترکشی بمب ها را دوام میداده است. نیازی نجیب در کجاست؟ چرا در اینجا نیست؟ مگر وقتی رخصتیش تمام نشد؟
امروز روزی مرافعه سودی او میباشد. دعوای کودکان نشست و فکرم که او در آنجاست. رفته او را بیار. آیا نمیدانید که به او چقدر احتیاج داریم؟ حالا وقت گم شدن او نیست. زودتر رفته او را بیار. مایلش تمام شد. کنی رفتیم. این آدم در قتل دختر من جوابگر است. قتل دخترم کافی نبود که باز نوبتی نبیره هایم رسیده است. حیات فرزندهایم در خطر است. التماس اجازت ندهید که نبیره هایم با او رود. سردارم مرا گوش کن. این چه سفسطه است که از دهان تو میبراید؟ جانم را میگیری و فرزندانم را نه. این را خوب فهمیده گیر. نجیب سردار چیکار میکنی؟ در محکمه قرار داریم. آرام شوید جناب. با جایتان گذارید. آقای سودیا میبینید که مرا در این محکمه دیوانه میکند. دیوانه. سلامتی این آدم ها در جایشون نیست. در این حالت چه خیل میشود که کودکان را با مو سپارم؟ آیا این خطر نیست مگر؟ شما 1 دقیقه خاموش استید. قرار محاکمه را برای گوش کردن دیگر شاهدان به مدت 1 ماه به تأخیر میگذاریم. روز بخیر نجیب سردار. خیلی می ندارم. روز بخیر. چه کاری کنی نبیره هایم را از دست تو میگیرم. تو به آنها حق نداری. برو از اینجا. باز عجله در دست من نباشد. بابا التماس بس کنید. آچان را دادن نکشته است. دختری من مرده است. پدر شما باشد سبب اون شد. بابا این کاری دادن نیست. او رو به حالش گذار. بابا خودتون رو به دست گیرید. سردارم شما اینجایید؟ زنگ میزنم جواب نمیدید. در یگان جای نیستم نیازی. در رخصتی ام. سردارم آقای مدیر با شما واخوردن میخواد. مایلش این شب خالی میباشم. مرحمت کند به خانه آید. برای ما شرف است. سردارم بس کنید مسخره کنی را. 4 روز شد که در هر مکان اتوبوس ها میترکد. وطن در زیر خطر است. در ترکش امروز 9 کس مرد. خلق میترسد که به کوچه براید. مدیر گفت که یک کاری کرده نجیب را به اینجا بیار. او با شما نیاز دارد سردارم. ترکش امروز در کجا شد؟ در گونگرین. آقای مدیر در جای حادثه است؟ به شعبه رفت. سردارم سرکمیسر میمدو هم نیست. یک شما ماندید. به خدا که عین حال به شما احتیاج داریم. اکنون به وظیفه‌تون برگردید. حالا هیچ نیازی. تو کودکان رو به خانه بردمان. من باشد با آقای مدیر با میخورم. مایلش کودکان با من میروند. در خانه میبینی. دادا من با مغازه میروم. برای شما یگان چیز لازم؟ نه. تو بازدید. کنی بچه ها رفتیم. тамошобинони гиромӣ пас аз таркиши имрӯза дар Истанбул баъзе гурӯҳҳои миллатчӣ ба хиёбонҳо баромада алайҳи курдон суханҳои қабеҳ заданд ва ба хонаҳои зисти онҳо ҳамла карданд. полис барои бартараф кардани ин ба ҷои ҳодиса гурӯҳи зиёди амниятро интиқол кард. این را بینید رفیقان، آنها آزادانه قریب است که در این مملکت جنگ را آغاز کنند. از دستمان کاری نمی آید. دست و پایمان بسته شدیم. مقامات بالا زنگ میزند، سربازی زنگ میزند. همیشه میگوییم که حل میکنیم، دیگر چیزی گفته نمیتونیم. ما باشیم تا حال یگان کار را حل نکرده ایم. قاتلان باشند آزادانه سیر و گشت میکنند.
باز کی میداند که چین نقشه های خونین دیگری را کشیده ایستادند. ما را گوش کنید. از برای خدا ما چیکار کرده ایستادیم؟ اگر یک بار دیگر سروزیر زنگ زند چی میگوییم؟ آقای مدیر، آیا میدانید که مقصد تروریستان چیست؟ لقب آن تروریست دکتر بوده است. او را آزاد کردن میخواهند. این امکان ناپذیر است. البته که امکان ناپذیر است. شأن و شرف این دولت پست نشده است که با تروریستان روی میز نشسته شرطنامه کند. چی قدری که خونریزی شود شدن گیرد، قصد جان چند نفره را که گیرند گرفتن گیرند، اما این دولت آن قاتلانی که دستشان خونالود میبخشد رها نمیکند. مایلش با تروریستان روی میز نمیشینیم. پس هر روز بمب کفیدن گیرد، انسان‌های بیگناه مردن گیرند، گرد و اطراف پر از خون شود. چی میشود آقای مدیر؟ یگان هر مسئله را گوییم؟ جناب سردارم، باوری کامل دارم که بهترین راه حل را خواهیم یافت. سفسطه را بس کن مدیر. هر خیل گپ نزن. همیشه میکنی میگویی دو، اما در اصل عمل نیست. پیش از آمدن درشت رو میگرفتی؟ وقت نبود مدیرم. آقای دادستان، آیا فهمیدید که این دکتر کی بوده است؟ نام اصلش یلمز آتش، سال تولدش 1969. از وقتی که پدرش با پلیسان زد و خود کرده است مرده است. فاکولته تیب را ترک کرده با گروه تروریستان پیوسته است. آدمی بیرحم و خطرناک است. از کلمه‌های صلح و آتش بس پیماب است. یک چند ماه قبل وقتی که به استانبول می آمد در آتپزد دستگیر شده است. تا حال در محبس است. ولی جناب برای شما روان کردن مخفی بوده است. دکتر را با دیگر محبس گذرانید. برای چی آقای سردارم؟ در جایش بسیار خوب محافظت می‌کند. این مسئله مهم است. شما تنها گفتم را کنید. این نام از کجا آمد؟ خودی آقای رئیس استخبارات داده است. خودش تا حال نامده است؟ آمده است، منتظر شما می باشد. دخترم تو ما رو تنها گذار. کسی که زنگ زد بگو که در مجلس است. هرگز با کسی ما رو پیوست نکن. خوب شده سالی جناب. خوش آمدید جناب رئیس. خوش باشی شاهین. این را شما روان کردید؟ بله من روان کردم. اجازت می دهید که سوال کنم جناب رئیس؟ برای چی؟ وای آدم به این هم در جای امنیت است. جای وسکونی آن چی لازم؟ نمیدانم شاهین، از من چنین خواستند. پس کی این را خواست؟ معلوم کی باز همان. اصلا سوال دادن لازم نبود. این کار را حل کرده تواند تنها او میتواند. پس با او چقدر پیوست شدید؟ شاهین این گونه شخصیت را پیدا کرده نمی شود. تنها او تو را می یابد. این کار را مخفی نگاه می داریم، فهمیدی؟ حتما آقای استخبارات. آیا شما با او شناس شدید؟ نه. آقای مظهر همیشه کارهایش را مخفی انجام می دهد. باز با آدم های بالا و خورده است. فهمیدم. اما اونها را چگونه راضی کرده است؟ او میگوید که اتوبوس ها را کی ترکانده است و از دنبال چی بودنش را میدانسته است. خدایا، پس چیزهایی میدانسته چی بوده است؟ اینش را عمیق نمیدانم، اما من از آن که آقای مظهر در این کار هست نگران نیستم. فراموش نکن این عملیات مخفی است. ماشینت رو گرفتی؟ اگر نگرفته باشی در حال گیر. رفیقونت رو جمع کرده در حال از پی کارت شو. مدیرم، یک چیز گفتنی هم، اما اگر شما راضیگی دید من در این کار دخالت کردن نمیخواهم.
به من دیگر وظیفه دهید. نجیب تو چی ها میگویی؟ با من شوخی میکنی؟ هر روز در کوچه ها بمب میترکد، هر روز خون گروه انسان ها میریزد، جانی همه در خطر است. تو باشی این خیل میگویی؟ میبخشید مدیرم، شما هم میدانید که در این تشکیلات از عهده این وظیفه برآمدگی شخصیت ها بسیار میباشد. بودن و نبودن من فرقی ندارد. گمان نکن که از کارهای کرده تو من بخبرم. میدانم که شب و روز قاتل زنت رو کفته ایستاده ای. تو بر این آدم در این حادثه مثل تماشابین نمیستد. غضب تو عقلت را فرو برده است. هر کاری که میکنم آن لحظه مرگ زنم در پیشم است. ترکیدن ماشین به سرم نجیب گفته داد زدن آن نمی رود. در پیش چشمم، در پیش چشم کودکانم زنم را کشتن. این سخن ها به تو نمیزیبه نجیب. تو آدمی نیستی که این سخن ها را زنی. تو به امروز تو یگان مسئله های شخصی خود را از وظیفت پیش نگذاشته ای، از این پس هم نمیگذاری. مدیرم از من امیدتان را کنید. من نجیب پیشینه نیستم. مانید برای خودم روم. شخصان دوست داشتم را گم کردم. زنم هنر، دوستی نزدیکم ممدو، مثل دخترم رعنا را دوست می داشتم. یگیت هم نیست، کسی هم نماند، کسی هم نماند. این خیل سخن نکن. در ذمه تو حق کودکانت هست. تو باید اقلا برای آنها خودت را سرجم کنی. زودتر به خودت بیا، به سر وظیفت گذر. حالا از پیشینه دیده به تو احتیاجی بسیارتر داریم. شما به هر حال مرا نابوده حسابید آقای مدیرم. کمی او را تنها گذاریم خوبتر می شود. بانگ به ها می ترکند آقای دادستان. چی خیل او را تنها گذارم؟ مثل نجیب را از کجا می یابم؟ راست می گوید. سلام آقای کنیک. خوش آمدی. واخوری با دکتر چی خیل گذشت؟ اونقدر خوب نه. روی میز نشستن نمیخواهد، هرچندی که این کار بین ما مخفی میموند. کارها چطاق شدند. اما یک چیزی دیگر هست. شاید یک فرصت دیگر پیدا کنیم. چی خیل فرصت؟ دکتر به جای دیگر میکوچد. دکتر میگوید که برای من فرصتی آخرین شاید باشد. افهمیدم. برای چی؟ یعنی گریختنش رو. با منطق است. بله، بسیار هم خوب می شود، حتی زور می شود. نه عالی جناب است. آفرین آرزو. در حال فهمید که او را ساعتی چند میکشند. تیز. احسن آرزو.
سردارم شما هر روز به اینجا میایید خودتون رو تشویش ندید. گوش کن نیازی، این زنی که در این مزار خوابیده است با عیب من مرده است. این خیل نگوید سردارم، آنچه که در تقدیرت باشد همون را میبینی. کاش که من میبودم در داخل این مزار. سردارم مرا ببخشید لیکن سخنان شما اونقدر خوب نیست. این خیل نگوید. این مزار یا پیرانو است، اکای میندو نیست. 3 ماه شد. چرا جسد اکای میندو رو پیدا نکردن؟ شاید او را آب برده باشد، اما این زن با تقدیر بوده است که صاحب یک مزار هم شده است. از همه بسیار اکای ایگیت را یاد کردن. او را دیگر نمیبینم. گفته بود که اگر به محبس درایم مرده هم میبراید. راست گفته است. کاش که نمیبرامد. در محبس هم میشد اما زنده میبود. در حدیث اومده که بخیرترین شما کسی است که قرآن را به مردم می آموزاند. بار اول در تاجیکستان در مرکز پرودوسری همصدا طرز ویدیویی قرآن کریم، متن اصل و ترجمه معنی های آن در قرائت امامان کعبه عبدالرحمن از سدیس و ابراهیم از سریم تهیه گردید. در فیته مذکور اولین بار در برابر قرائت 30 جزء 114 سوره قرآن کریم متن اصل با ترجمه پوره مصحف با زبان تاجیکی آورده می شود و جزء و نام سوره قرائت شونده نیز با حروفات کیریلی زبان تاجیکی نوشته شده با منظره های مفتون کننده کشورمان زینت داده شده است. این مصحف شریف هدیه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان بخشیده به 20مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان به مردم عزیز کشورمان است. ماشین امروز براه میبراید. باز یگان ناخوشی رخ ندهد. ناخوشی وقتی می شود که کار حل نشود. آن وقت کسی پشت پناه نمی شود. آقای مسر، از ما پرسیدند که این مراتب از خفایی چیکار هستید؟ صبر جواب تمام سوال هاست. انتظار شوید میبینید. شما نفهمیدید. من مراغ ندارم. در بالا بودگی ها مراغ ظاهر می. پس سخنهای مرا خوب گوش کن. 3 ماه قبل شخصی به حجره خزینه دولت در آمد قوطی سیاه دولت را دزدیده بود. این کار از خلق، از بیوروکرات ها و حتی از بالا مقام ها مخفی بود. حالا باشد تو اولین شده این رو میشنوی. انشالله که چه شنیدنت را خوب درک میکنی. شما جدی میگویید؟ این قوطی سیاه دولت چی بوده است؟ یک کتاب. در این کتاب چه نوشته شده است؟ کارهایی که قبلا شده است و کارهایی که در آینده خواهد شد. چند روز است که بمبه ها میترکد، انسان ها میمیرند. همه این کار برای به دست آوردن این کتاب میباشد. اگر این کتاب اونقدر مهم نمیشد، نه خود که اتوبوس ها را ترکانده اینقدر انسان بسیاری را به قتل میرساندند. حتی برای دسترس کردن کتاب به نزد کتابدار میرفتند. پس نام این کتاب چیست؟ من هم از پی آموختن این هستم. این کتاب در دست کسی که باشد، دولت به دست او می افتد. در دست انسانهای خوب باشد، ترکیه آباد شده هم در این منطقه و هم در تمام دنیا ترقی می یابد. به دست بدان افتد؟ به دست بدان افتد، فکر کردنش حتی بد است. ترکیه را تا قیامت زیر تاریک گور می کنند. 1000 ساله دولت همان را برباد می دهند.
ریشش رو کنده این مملکت را به یک جمهوری نادرکار تبدیل میدیند. همین طور خون، خوغا، خرخشه، ویران کنی. خدایا توبه. در قفای این حادثه اگرته شده میتواند 3 ماه پیش یک چند جنایت را صادر کرده است. پیسگار را کشته است. زنی یک مسئول امنیت را با انفجار کشته پرتافته است. این کارها را کرده است اما کتاب را او ندزدیده است. برای چی؟ برای آنکه حجره اگرتر را محض من خودم افشا کرده خبر دادم. اکنون این خل حجره دیگر وجود ندارد. کتاب را آنها هم نگرفتند. آن زمان این کتاب را از کجا یافتنمان را بدانید. پس کی این وظیفه این مشکل را سرفراز شده میتواند؟ یک شخص ذکی و به نهایت قابل و با قوت باشد. محض برای این کار آن را از محبس برآورده تربیه خوب دادم. کتاب را تنها او برای ما آورده میتواند. برای من یگان کاری هست که انجام بدهم. هست. دعا کن. از آدم های شما خبری هست. تو را در راه میگیرند. ایستر به شما میگویم برا سر دهد دست رسانه سر دهد میگویم سر دهد روکر با تو گفتم سر دهد از آرای خدا چی نمیفهمید سر دهد میگویم دستم رو کشاید سر دهد من به هیچ کجا نمیروم مرا سر دهد نابکاران از اینجا بر آمده همه شما رو یک تا یافته نابود میکنم سر دهد مرا سر دهد سر دهد میگویم درو با تو میگم نمیشنوی مگر آیا من برای شما حیوانم اگر؟ چرا دستانی مرا میبندی؟ ها؟ مان داد زدن گیرن. آرام شو برادر، حالا نوبتی آنها مان بستن گیرن. نوبتی ما رسید میبندیم، ما کوه را پاره میکنیم. دمتان رو گیرید. باید دیگر گپ نزنید. دادا برای چی ما چم رو در آن ماشین تنها گذاشتیم؟ از ته چشمم اون منظره گم نمیشود. همش گناه من پسرم. این سخن شاید وجدان شما رو براحت کند اما اوچم رو پس نمیگرداند. این خیل گفتن عیب است نوربانو. برای چی عیب است اکای نیوزی؟ دادم از پای اون آدم ها شد، حق گفت، حقوق گفت. خلاصه چی شد؟ اوچم مرد. ما پریشان شدیم. تو چی دیوانگری داری؟ در مرگ اوچم دادم چه علاقه داره؟ پس نباشد عیبی کیست؟ برای چی پیشگیری نکردی دادا؟ برای چی یگان کار نکردی؟ میدونستی که این آدم ها خطرناک بودن. برای دیگران همه کارو کردی اما برای اوچم سپر شدن نتوانستی. دخترم، آیا فکر میکنی که من این سوالها را هر ثانیه و هر دقیقه به خودم نمیدیم؟ آیا گمان میکنید که من نمیخواستم که در آن ماشین به جای مادرتان من باشم؟ پس برای همه ما یک خوبی کنید. کسی که این عمل رو برای اوچم کرده است او رو یابید. اما چند ماه است که این کار رو نمیکنید. شما اوچم رو اینقدر دوست میداشتید، اینقدر دوست میداشتید دادا. برای چی یگان کار نمیکنید؟ خودتان رو به نادانی میزنید. برای چی؟ نگیستا پا بس. در بالای مزار مادرتان هستیم. بس کنید جنگ و جنجال رو.
این را بینید. باز شرم نداشته به سری مزار دخترم می آید. رفته از گلوی او زیر کردن می خواهم. آرام شوید آقای سینان. همه این دعوا به نفع ما رفته ایستاده است. باز کاری نکنید که همهش برباد رود. چی خیلی که نباشد از دست این آدم من نبی رهایم را میگیرم. چی کار میکنید آقای سینان؟ تو کاردار نشو. تو برای چی حبس شدی؟ برای قتل نابکاری. از کجایی؟ از دیاربکر. تو از کجایی؟ من از گریلای هستم. برای آزادی خلقم جنگ میکنم. از آن که به محبس افتاده ای پس بیگناه نیستی. دمتون رو گیرید. اجازت نمیدهند که به زبانی مادری همان سخن کنیم. چی شد به شما؟ چرا ناراحت شدید؟ ها؟ آرام شو عزیزم، آرام شو. الو ما در راه میباشیم، منتظریم. خوب شده است، حرکت میکنیم. زودتر آماده شوید، نزدیک شده ایستادم. با کدام رویت به اینجا می آیی؟ با دخترم در وقت زنده بودنش راحت را نشان ندادی، پس او را در مردنش غم نده. آقای سنان، دختر تو رفیق 20 ساله من بود. برای چی به سر مزارش نآیم؟ کو بگو برای چی نآیم؟ با عیبی تو شد که دخترم مرد. دیگر نیا نیا. التماس بابا، بینم دادم غمگین است. او را به حالش گذار. به من فرقی ندارد، فهمیدی؟ جناب التماس، اینجا جای این خیل گپ ها نیست. التماس باز تو کی هستی؟ دستت را گیر. در چراغک ایستادند. با دقت باش، بعد از چراغک مسافه را دور نکن. مایلش. چیکار میکنند ها؟ از بالایمان میگذارند؟ میرسن به دیوانه. بیا میگریزیم. این آدم ها کیستند؟ همشان مردن. کیستند این آدم ها؟ به کجا میرویم؟ این را بد میفهمانم. حالا باید زودتر رویم. زودتر، زود باش، زود باش. که به دخترم کردی به نبی رهایم نمیکنی، اونها را هم نمیکشی. نبی رهایم را از دستت میگیرم. دیگر روی اونها را نمیبینی. تو کیستی که کودکان من را از من میگیری ها؟ تا جانم را نگیری آنها را از من گرفته نمیتوانی. میبینیم که نمیدهی یا که نمیدهی.
اگر به آنها واقع رخ دهد هر دو دستانم در گریبانت نجیب. بس کنید، همتون خودتون رو فکر میکنید. یگان کس نیست که اوچم را فکر کند. اگر این حال ما رو بینه چی میگفته باشد؟ دخترم هر دوتون با من بیاید. هر چیزی که میخواهید به شما میدهم. همه چیزی من از شماست. تمامی پول ثروتم از آن شماست. چیزی که میخواهید میگیرم. با من آمدنتون کافی است. خطا میکنی آقای سینا. فرزندان من برای 2 سوم شده پدرشان را نمیفروشند. فهمیدی؟ دادا اقلا شما این کارو نکنید. من رو مجبور نکنید که با بابایم روم. رفتن گیره. بیایید میرویم آقای سینا. میبینی نبی رهایم را از دستت میگیرم. تو حق آنها را نداری. مرا شنیدی؟ اصلا تو حق آنها را نداری. مرحمت پیشتر. میدانستم که تو را از اینجا میابم. چی شد؟ باز مسئله پدری زند؟ هرچی گفتن میگیرد. شما برای چه در اینجایید؟ با تو خبری مهمی دارم. میخواستم خودم گویم. چی بوده است؟ نیازی تو کودکان را گرفته در ماشین ما را منتظر شو. من با نجیب سردار کمی صحبت میکنم. اطاعت آقای دادستان. کنی با چهارا گردید. چی شد آقای دادستان؟ چه مسئله بوده است؟ آیدی کی میباشد؟ آیدی هونیر. آقای دادستان چه ها میگویید؟ در دست ما هم دلیل هست که او ما را به طرف قاتل میبرد. یک تفتیش خواسته بودم. امروز از لابراتوری نتیجهش آمد. بمبه هایی که اتوبوس ها را ترکانده است مثل بمبه می باشد که هونیر مرده است. کنی خیز خوب کردم بس. اکل صحبت این چی خیلی زدن بود؟ قریما رو میکشتی. اینش رو از آن برادری که ماشین را بسیار خوب میراند میفهم. اکل صحبت اصلا من تدبیر خودم رو گرفته بودم. کمی خودم رو گم کردم. اما در آخر خوب شده. به هر حال خوب زدم همین خیلی خوب زدی؟ راست میگویی قریب بود که هممون رو میکشتی. نه جانم چه خیلی میکشتم. زودتر اینجا رو تازه کنید. خوب شده فکر. عجب آیگی چیکار کرده باشد؟ اکنون کارش را میکند. صحنه از آن اوست. انشالله که دکتر فریفته او شده است. اگر دکتر را گریزاند پس تروریستان چی میشود؟ های مقسمی شکار آمده است. خیری اگر پیشتر دستگیر میکردیم آنها رو با مکانمون برده با پرمه سرشون رو سوراخ میکردیم. اکنون قسم خوردیم. قسم مجبور نکنید که قسمم را شکنم. مرا مجبور نکنید. بمبه های یخیله بوده است؟ بمبه ها را گروهی تروریستی به ذمه گرفت. اما این بمبه ها را قبلا در عملیات یرکن کاندو استفاده بودند. همه یخیله. یعنی کسی که زنم را کشته است حالا انسان های بیگناه را باز میکشد. همین خیل است. این کافی نیست. باز یک خبری دیگر دارم. 3 ماه بود که با پیکاس واخوردن میخواستی. بله اما هر مراتبه که میخواستم جواب رد را میگرفتم. خبر روان کرده است. این مراتبه خودش واخوردن میخواهد. خدایا برای چی؟ باز چی شده باشد؟ به نجیب سردار گفتنی های داشته بوده است. نام قاتل هونیر را میدانسته است. که بودن قاتل هونیر را میگفته است؟ نباشد با پیکاس واخوردن لازم.
خیری اینقدر کیف و صفا بس است. شما در اینجا ایستید، من حاضر می آیم. عملیات موفق ادامه دارد سردارم. یگید با دکتر یک جا است. طبق نقشه های کشیده همون. بله، دکتر یگید را به مکان واخوری میبرد. بسیار خوب، شما از دنبالش شوید. حالا ما را شخصی که به هدفمان میرساند این دکتر است. از این سبب با دقت شوید. نگران نباشید. کجا می رویم؟ حاضر پلیس ها از دنبال ما می شوند. باید علاج کرده از اینجا دورتر رویم. هی شما! حدتان! ایسه گذارید! زودتر! زودتر! کیستی؟ گذار زودتر! زودتر میگویم! کلید ماشین همراهات است. ملکه مایلش التجا میکنم ما رو نکشید. در جیبم پول دارم. دمت را گیر میگویم به ما پولی تو لازم نیست. ای زن تو باید سوزنی سرت را به من ده. چی؟ زودتر گفتم نمیفهمی مگر؟ مایلش تلفن داری؟ بله دارم. بامده مرحبا دکا. چیکار کردید؟ یگان ناخوشی روی نداد؟ همش مثل نقشه کشیدم. یکی تلفن رو گرفت؟ بله تلفن رو گرفت. خیری دنبالگیری رو دوام ده. دنبالگیری رو اکا الکای سر کردم اکا. حالا از اسلر به طرف بکیرکوی میروند. من گریختم اما آدم ها مردن. شما در کجایید؟ در انبار؟ مایلش من می آیم. اینجا به طرف راست کرد. با کجا رفتنش رو نفهمیدی؟ با کسی صحبت کرد به انبار میروند اما در کجا بودنش را نگو. زودتر رسیدنم لازم. و گمانم با خیلی شده است. بله در نزدیکیش باشیم خوبتر می شود. در یگان جای قلعه از این ماشین خلاص می شویم. تو به کجا می روی؟ البته من یگان جای می یابم. تو نگران من نباش. تو آدمی با قوت بوده ای. اگر خواهی با من بیا. مثل تو بر این آدم برای ما لازم است. من به سیاست سر و کار ندارم. چه سیاست؟ ما برای آزادی خلقمون می جنگیم. تو کورد نیستی مگر؟ تا بگه اینها را تحمل میکنی؟ از آن که در کوچه میسی دیوانه ها میگردی آیا نمیخواهی که برای یکون مقصد بجنگی؟ برادر من دیوانه نیستم. یک جنگاوری راه آزادی لازم نیست. من همین خود را راحت حریص میکنم. خودت میدانی. اما این را گفتنی هم که یک هفته پس تمامی دنیا درباره من سخن میکند. تلویزیون و روزنامه ها درباره من گپ میزنند. چرا؟ یک کار بزرگی میکنم که فهمانم باور نمیکنی. کو گپ زن چی بوده است آن کار بزرگت؟ اگر با من بیایی بعد میفهمی. گوش کن، تو بر این آدم کاری بسیار کرده میتواند. حیاتی مرا خلاص کردی. حالا من به تو برای حیاتی نه یک فرصت میدیم. اگر بترسی هیچ غم نه. گوش کن برادر، مرا برای هر یک کار این طور ترسانچه گفتن نگیر. شاید در بیابان برف بارد لیکن در من ترس وجود ندارد.
پس با من بیا کنی بینیم چقدر ناترسی. خیر مایلش همراه میشویم، اما هرگز به من کوشش فرمان دادن را نکن وگرنه از تو جدا میشوم. دو کیلومتر پیش ایستادند. زودتر رسیدن ملازم به گمانم واقعه شده است. گاز رو زیر کن، گاز رو زیر کن. آن کسی که ماشینش را با یغما بردیم که ها با پلیس مراجعت کردند. در کار ما زیر خطر ماندن مهم است، اما با تدبیر بودن مهمتر است. موج از همین طرف میآید. ایستید. باوری داری که در اینجاست. در گرد اطراف کسی نیست. آنی خطا دیده است این بیعقل. نه انیق همینجاست اکا. من گیر خودت بین. اطراف رو دیدن لازم. مایلش من خودم ببینم. این دکتر به فکرم خیلی آدم هوشیار است. از تلفن خلاص شده است. انشالله که از یگید یگان شبه نکرده است. با گمانم نه. اگر شبه میکرد تلفنی پاره شده رو نه و یگید پاره شده رو میفته. اینش کمی مشکل است. این یگید میدونی چی؟ مثل این دکتر بر این چندین آدم ها رو نیز کرده است. اگر فهمانم چندین کنافی رو میشود. آن وقت دیگر بود ثابت. این دفعه دیگر است. قاتل کودکان بیرحم است. اینها خونخوار می باشند. یگیدی که من میدونم بسیار هوشیار است. از این سبب پروا هم ندارم. این خیلی گوکای ثابت سرکمیسر گید باز تنها من با اون آدم ها. وای یکی در فرصت اولین به ما مراجعت میکند. از همه خوب ما به مرکز میرویم. رفتیم. تا انبار راه دور است مگر؟ کمی دیگر ماند. برای چی پرسیدی؟ سگ بر این میدان به میدان میگردیم. عاقبت این خوب نیست. برای همین پرسیدم. مثل سگ گفتی. انا بین از پیشمان دو پلیس مثل سگ برآمد. بلا سند. به طرف چپ ماشین را نگاه داره. باز همینش نمیرسید. روز بخیر. حجت‌هایت رو نشان دهید. آقای مامور، ما سر و سیمه از خانه برآمدیم. یعنی فراموش کردیم، همین نه؟ هر دویتون؟ ها. خواهش میکنم از ماشین فرایید. رقم‌های ماشین را به قید گیر. سلاح را به من ده. ممکن است. در اینجا باید اگر واقعی رخ ندهد من همش رو خودم حل بکنم. لعنتی بازیدش نمیرسید. ماشین تازه است. از ماشین فرایید گفتم. حرکت نکن. از ماشین فرایید گفتم تو. حرکت نکن. زودتر فرا. زودتر. دست‌ها را بالای سر کن. آرام. شد آرام. فکری حرکت‌های ناجا را نکند. حرکت نکن. در حال با برکت زن زن. احتیاط کن. سلاحت را پرتا. خودت سلاحت را پرتا وگرنه رفیقت را میپرانم. با آنها چی گپ میزنی؟ هر دویشان را پران. کنی سلاحت را با من ده. زودتر رفتیم از اینجا. زودتر.
میشنوی لیلا؟ زودتر. با ماشین من سوار شوید زودتر. عرفان خوب هستی؟ خوب هستی ها؟ عرفان خوش آمدی سردار. تشکر. این آدم کیست؟ این برادر وقتی که گریختم حیاتی مرا نجات داد. نامش رو تا حال نمیدانم. جمال. برادر جمال. مرا دکتر میگویند. از شناسایی شدم. تشکر. تو ما را از کجا یافتی؟ شنیدم که پلیس در همه جا شما رو میکوبد. ما باشیم نقطه های اساسی را زیر نظارت گرفتیم. بسیار کاری خوب کردید. کمی صحبت میکنیم؟ البته. در تنهایی. این آدم کیست؟ او هم آدمی ماست. تنها عقیده اش دیگر. یک آدمی بیگانه رو ندیده و نسنجیده در بینمون انداخته همه رو زیر خطر میگذاره. من به او باور کرده اینجا آوردم. از این پس تو هم باور میکنی؟ در پیش چشمم پلیس را پرانده کشت. اگر پلیس یا اینکه جاسوس میشد پلیس را میکشت. با تو میگویم که حیاتی مرا نجات داد. یگان جای ترسش نیست. بچه با قوت است. کارمان میآید. اگر یگان کاری نادرست کند او را میپرانیم. از کامیراهای کوچه نوارها رو دیده میتوانی؟ انشالله نمیفهمم که با کامپیوترهای آنها در آمدم. یگان نویگری نیست؟ هست. از روی نوارهای آخرین در رسنل بودند. پس از آن یگان قید نوارها از آنها نیست. ثابت تو یک گروه آدمون رو گرفته همه جای رو کاف تو کاف کنید. خوب شد آقای مسر. و تاس تو همراه ثابت باش. اطاعت. خوش آمدی آقای کیمینی. خوش باشید. چه خیلی لیلا بانو؟ خوبم آقای مینیک. انسان ها مثل تو بر این دختری زیبا را دیده به کوه برآمده دیگر فرامدن هم نمیخواهند. دکتر برادر جانی من در کجاست؟ در درون شما را منتظرم. میرویم. جین زند. این نابکار از کجا پیدا شد؟ خسته نباشی برادر. مانده نباشد. بخیر است برام شده است؟ نه تصمهش کنده بود. مانده نباشه برادرها. برای کار. سلام برادر خسته نباشی. سلام تشکر. های در نهایت از آن سوراخی خلاص شدی برادرم. نبودن تو را بسیار هم احساس کردیم. مرحمت گذارید. میگذاریم. تو در اینجا چی میکوبی؟ دستم را بریدم. دستت رو بریدی؟ با من بیا دستت رو میبندم. با من گوش کن. در اینجا بسیار سر و گشت نکن. تو در اینجا با برادرت همین خیلی معامله میکنی؟
کسی که پسندم نشود همین خیل معامله میکنم و تو هم پسندم نیستی. و من باشد برعکس، تو معقول شده ایستاده ای. ما در اینجا بازی نمی کنیم. برای خلقمون جانمون رو زیر خطر میگذاریم. اجازت نمیدیم که تو بر این نابکار همه چیز رو نابود کند. اگر یگان نخمه کنی از پیشانیت تیر میخوری. همین طور گوی؟ اگر از یهدهش نبرایی به من ده. در وقتی گریختن یگان مشکلی نشد؟ نه نشد. یک چند آدمی بیقدر را از دست دادم، اما از آنها دیده یک آدمی نو و خوبترش را به دست آوردم. آدمی نو کی بود است؟ آدم های خودی ماست، اما کمی بی عقل است. دیده ندازیم. بسیار هم برادری با قوت است. گوش کن، حالا در یک زمان وزنی قرار داریم. تو را زیر سوال قرار دادن حق من نیست. اما جانم، در شهر ما بیگانه ها رو راه نمیدهند. من دشمن را در یک دیدن میفهمم. تو هم یک بار بینی میفهمی. حالا ایست را شناس میکنم. جمال! جمال! در کجایی؟ اینجا بیا. جمال! دکتر مرا جغ میزند. من میروم، تو باشی بسیار نگرد، فهمیدی؟ این رزیل از کجا پیدا شد؟ جمال کجا شد؟ جغ زنت بیاید. دستش رو بریده است، خونی بسیاری رفت، حاضر می آید. دستش رو بریده است؟ کنی رفته بینم. ایست جمال رو یک طرف مان، وقتمون رو صرف نکنیم. سری مسئله آمدن در کار. من با تو سر و کار دارم. دکتر برادر، میدونی که احوال هممون وزین است. دشمنی هممون یک است. چی خیلی که میدونی من و تو نقش رو نمیبازیم. اما در یک صف است. راست میگویی کایمینی. درد یگانه سرداری در ادب بوده آزاد بودن است. این آدم به حد رسیده است که به وکیل ملت شدن هم راضی است. یعنی برای ما را فروختن تیار است. ما در فکر آن هستیم که چگونه به برادران کردمان آزادی را به دست آوریم و باشد جنگ بس و صلح گفته جانش را خلاص کردن است. تنهایی را دوست می‌دارد. سرش ویران شدگی. اکنون احتیاج به تو بر این پیشوای زور و به قوت داره. برای این کار زمینه من تیار است. هم در شهر هم در کوه بودگی برادران منتظر اشاره اند. هر دویمان وطن دوستدار و در فکر وطن هستیم. برای شما آزاد بودن و به سر اقتدار آمدن ما آتش را پف کنیم. باید بازی های تر و تازه را به صحنه براریم. تو چی میخوایی همان را بگو. میخواهم کمتر خون ریزد. کمتر؟ نباشد رفته خروس را کن. مایلش میخواهم که بسیار ریزد. دیگر سخن آتش بس وصول نشود که من قمابم. خطا نفهم، من انسان دوست میباشم، اما هر انسانی که صورت انسانی دارد او انسان نیست. این حال خون شرط است. من میخواهم در صورت حسابی در شویتزاریا بودم 10 میلیون دلار گذارم. خطا نفهم، پول دوستدار نیستم. این حال پول شرط است. حل میکنیم. با فکرم 5 میلیون کارتون رو تمام میکند. حالی ما هم آنقدر خوب نیست دختر جانم. 7 لیمان. راضیم. زودتر پول ها را برای. چی گفتی دکتر؟ یعنی گفتم که برای همه ما کاری بخرید. چی نیتی ناپاک دارید که گویید بی‌شرفان. گویا که در بازار ماشین باشند باز خرید و فروش هم میکنند. مرا گوش کن. اما پیش از این یک مسئله داریم. ناکس گپ زن. گپ را دراز نکن. بگوی آن مقصد حرامت را. گپ زن. به گروه شما یک جاسوس در آمده است. این خبری تازه است. خواهی کیست؟ کنی بگو او را میپرانم.
یکیت برادر آماده باش، فرصت فرا رسید. ماجرای تروریستان در دوام نکرد. کیست؟ بگوی آخیر. در دستم رسمش است. یعنی بده. حاضر نشان میدیم کجا شد سلیم محمد. حاضر شویم. گیربین همین است. این دختر چند ماه است که با شماست. احتمال کلام برای استخبارات کار میکنم. دختر گفت. چه گفت نشنیدم. این دختر نام و نشانی ندارد. بیشتر احتیاط کن یکیت. اصل نامش اتنا. این ابله چی گفت من نشنیدم. اتنا؟ بله، ما فکر کردیم که مرده است اما نمرده بوده است. حالا صفش را عوض کرده است. برای چه صفش را عوض میکرده است؟ با اونقدر خاطرهای خوبی نداریم. دختر را قصد کشتن کردید و او شما را فروخت. در اصل این خیل نه. برای آن که ما را فروخت او را کشتنی شده، اما خطای کردهش بسیار هم کلام بود. چیکار کرده بود؟ عاشق شده بود. با دشمنمان عاشق شده بود. اینها فیش کرده چی میگویند؟ هیچ چیز را نفهمیدم. خیر میلش، این قصه را یک طرف مانیم. دخترکی زیبایی. مسئله رو خودتون بینید. توجیکون هولی در استودیوی سیمو پیشنهاد میکند. لیلا عاشق شدم بلا. زیبایی من، زیبا تنهای من. این آلبوم از دیگر آلبوم‌ها با کلی فرق میکنه. شو کلیپ‌های جدیدی پنجی آنایف در یک آلبوم با نام رویا. албоми таронаҳои тозаи Пенҷи Анаев бо номи «Рӯё» дар ҳама нуқтаи фурӯши маводи видеоӣ. نجیب سردار خوش آمدی. دیگر شده این چه حال است؟ گمانم که در درون برای فکر کردن وقت بسیار داشتی. غیر از دیوارها و کتابها دیگر دوستی ندارم. تو میتوانی در بیرون منتظر شوی. چای می نوشی؟ این دختر کسی نباشد در حال یافته جزایش را دادن لازم. وقتی که این خبر را شنیدم همه مکانها را کفتم. قندیل، اروپا. این دختر در بین شماست. تا حال در بین ماست و ما او را نمیشناسیم.
چشمهایتان را خوب باز کنید. بار دیگر او را میکاویم. این عکس کی باشده؟ نجیب آیا یگان کس به تو خیانت کرده است؟ به کسی خیانت نکردم که به من اهانت کنند. به من کردند. من بر یک شخص بزرگ قبیله شاهین را مثل یک رومالچه کونه استفاده برده پرتافتند. خوش، باز چی فکر میکردی؟ آیا تو 10 نفر انسان را استفاده برده نپرتافتی؟ من برای وطنم خدمت کردم نجیب سردار. برای این همه کارا کردم و میکنم. مکافات همه این خدمت های من نباید کنج زندان باشد. مادامی که من در درون، پس چرا همه ای آدم های بالا در بیرون هستند؟ متاسفانه دنیا جای عدالت نیست. اکنون خاطره هایت را نوشتن گیر. مقصدت را بگو پیکس. 3 ماه بود که واخوری را قبول نکردی. چرا امروز قبول کردی؟ وقتی که تو درخواست واخوری کرده بودی تا حال یک قطار مسئله ها تمام نشده بودند. اکنون من اطمینان دارم که خلاصم درست است. این مراتب در پس پنجره می باشی؟ بله. وقتی که از اینجا نگاه میکنم قاتل زنی تو برای من میخندد نجیب. خوبتر نگاه کن، در کجا این عکس می باشد؟ حالا خیره میبینم. برای خوب دیدن احتیاج به یاری تو دارم. مثلا احتیاج او رو از بیرون دیدن دارم. فهمیدی نجیب؟ این کمی مشکل است. نجیب پیش از روز شدن چندی چیزا رخ میدهند. میبینی که باز از سر نو محاربه سر میشود. یکم راوند را شما برد میکنید اما باز 12 راوند دیگر باقی مانده است. به مسئله عکس برمیگردیم. یک چند ماه پیش از حجره دولت قوطی سیاه را دزدیدند. آیا این را میدانستی؟ عین حال خواست من این نیست. چیزهای اساسی را صرف نظر میکنی نجیب. تو پیش با دقت بودی. غضبت دقتت را پریشان نباید کند. گوش کن، وقتی زیاد شد که در اینجا هستم. در این تنها یک شخص شناس را دیدن چقدر مهم است این را تو نمیدانی. مرا گوش کن پیکس، با من بازی نکن. حاضر مغز سرت را پاش میدهم. عین حال کاری ترکاندن افطابوس ها را یک طرف گذاره. خلق اکنون به این گونه عملیات ها آموخته شده است. با خبرهای شهید آموخته شدند. 2 روز بحث میکنند، 3 روز فراموش میکنند. نقشه های بزرگی دارم، بسیار هم بزرگ. این چیست بگو؟ همه معلومات ها در درون این است. این عملیات ها را غیر از من و تو نباید دیگر کس داند. کن اجازت ده ببینیم چی عملیات است. تا آدمی آخر به کسی نگو. کی این را انجام دادن در کار؟ امروز پگاه بلزدیکی. کنی بینیم چی بوده است. پس به تو خبر میدهم. باید با آقای مسهر خبر دهم. میلش انتظارم. برای کار برادر باشی. تشکر برای کار.
آخر چقدر باز انتظار شوم؟ به خدا تا قدم تاق می شود. این سوال رو به دکتر دهید. گوش کن، به تو یک گپ گویم. این کار به من معقول نیست تماما. به تو برای کار خواهانم. طاقتم را تاق نکرده. چیزی که گفتنی داری تیزتر بگو. به تو میگویم که از حجره دولت کتاب را دزدیدن. تمام سر و اسرار دولت از طرف آن شخص فاش می شود. فکر کن که آن کتاب به دست ارکن کاندو افتاد یا اینکه به دست دیگر افرادی بده، به دست دیگر دولته. همه سرهای من در این کتاب هست. باز خدا میداند که چی معلومات ها وجود دارد. تو باشی تا حال از پی قاتل زنت هستی. من از تغییر یافتن تو حیرانم نجیب. گوش کن پیکس، حاضر گلویت را بوقی میکنم. کسی تو را از دست من در اینجا گرفتن نمیتواند. گویا که تو در این کار دخالت نداری. نجیب چکلی که میبینی من در محبسم. اگر در سری کار میبودم میدونستم که چی کار کنم. این آدم ها کیستم؟ آن بمب را کی گذاشت؟ گمزن کی زنی مرا کشت؟ بگو. من اینش را نمیدانم. کوشش میکنم که قاتلش را یابم. پس کی میداند؟ پدری زنت، پدری زنت، پدری زن تو میداند. زودتر جواب دید، زودتر زودتر. الو آقای مظهر، من یگید. در کجای یگید؟ چه شد؟ احوالت چه خیلی زودتر بگو. آقای مظهر، بعضی مشکلی ها برآمد اما حالا همش خوب شد. عملیات را فهمیده توانستی؟ هنوز نه، اما میفهمم. یک چیز دیگر است. کی بودنشان نمیدانم، اما در درونشان جاسوسی بوده است. از آن سخن میگفتند. از تو خبردار شدند؟ نه، از من گمانبر نیستند. به فکرم یک دختر، بله یک دختر است. دختر؟ بله. تلفن من کجا شده باشد؟ تلفن من رو ندیدی؟ نه ندیدم. آقای مظهر، تلفن را قطع کردنم لازم است. تو حالا در کجایی؟ بگو ثابت و توت را روان کنم. در اسنلی، در خفای مکتب جمهوریت، در یک انبار هستیم. آقای مظهر، باید علاقه را قطع کنم. خسته نباشی برادر. سلامت باش اکبر. از دیگر خبر آمد. در یسنلیر در یک انبار بوده است. بله. خیری رسمهای از کیهان گرفته را به شما روان می کند. کی در آنجا می شوید؟ 15 دقیقه. یگید تا حال از عملیات بزرگ خبردار نشده است. یگید کوشش زیادی کرده است اما بی نتیجه. لیکن در درون یک جاسوس است، از آن شبهه دارند. از یگید هم کمی شبهه دارند. اگر با یگید یگون واقعه رو دید چی؟ برای آموختن این عملیات گرچندی خطرناک هم باشد باید کرد. فهم سردارم.
منم لیلا. گوش میکنم. قریب فوش میشدم. چه خیل؟ کایمینیک اومد. به دکتر عکسی مرا نشان داد. رسمی پیش از جراحیت رو؟ بله، لیکن یافتن من اونقدر هم مشکل نیست. آیا یگیت آن را دید؟ نه ندید. او در اینجا چیکار میکند؟ چرا با من بر وقت خبر ندادید؟ اگر او رو پنهان نمیکردم کایمینیک او رو دستگیر میکرد. داخل شدن یگیت به آن گروه ناگهان بود. به تو خبر دادن نتوانستم. پس حالا چیکار کنیم؟ بهترش که بودن تو را نه یگیت و نه دکتر باید نداند. 8 ماه قبل چه گفته بودیم؟ مصلحتمون چی بود؟ فراموش نکردی؟ فراموش نکردم. تو یک شخصی میباشی که در درون ایرکنکاندو جاسوسی میکنی. یگیت را دیده احساساتی نشو، وگرنه عاقبت کاری همه ما خوب نمیشود. میفهمی؟ این مسئله فردی نیست، مسئله یک دولت میباشد. فراموش نکن. گفتم که فراموش نمیکنم. او از کجا پیدا شد؟ یگیت در اینجاست. باوریم نمی آید. برای همه کار آماده بودم اما برای این نه. به هر حال او نباید مرا شناسد. بخیر است؟ چرا گریه میکنی؟ چقدر گریه؟ تو کاری خودت را کن. گفتم که در هر جای نگرد. تو مرا نفهمیدی؟ گوش کن، من زار شما نیستم. اگر خواهی برآمده میروم. تو باشی میتوانی همش را به دکتر نقل کنی. یک دقیقه. تو به من یگان گپ داری؟ دستت چه خیلی؟ خوبتر. بله خوبتر شد. کاری کرده این چیپ را، این خاطره کامپیوتر را باید دسترس کنم. پدری زنم، پدری زنم، آقای سینان، او با این کار چی علاقه دارد؟ آیا او شرکتی نقلیاتی ندارد؟ بله دارد. آن همان شرکتی پدری زند را ایرکنکاندو راهبری میکند. ماشین‌های او به 4 طرف این سرزمین سلاح، مواد مخدر و مالهای دزدی را میبرد. آیا تو چی فکر میکنی؟ چه خیل پدری زنت یک باره به دولت شد؟ این چه خیل میشود؟ این خیل میشود. بمب هایی که زنی تو را کشته است با ماشین های او کشانده شده بود. آیا او از این خبر دارد؟ شاید دارد یا اینکه نه، نمیدانم. سیستم ایرکنکاندو مثل سیستم عصبی انسان است نجیب. بسیاری انسان ها برای کی و چه خدمت کردنشان را نمیدانند. این را میفهمی؟ پدر زنی تو باشد قاتل دخترش شده است. دروغ. دروغ؟ رفته کافتکاو کرده فهم. مگر تو پلیس نیستی؟ آیا نمیدانی که ایرکنکاندو در همه جا وجود دارد، در زیر هر یک سنگ؟ به همه این خانه ها مثل کسلی و با پن شده است. پس چرا پدری زنم؟ برای چی او نباشد؟ پول عقل انسان را میگیرد نجیب. تیر گرفته با سلاح دیگر کس تو را زیر هدف میگیرد. دیگر علاج نداری. بر ضد تو برای کودکان دعوا کرد. میدونی برای چی؟ برای کودکان تو نقشه کشیده است.
دخترت را به یک از مکتب‌های عزیزه میدهد. هوشیار باش نجیب. فهمیدی مرا؟ دیگرش را خودت میدانی. اگر راست نباشد این مراتب آمده بوقی کردم میکشم دانستگیر. گلویم رو بوغی میکنی یا یکی تشکر میگویی نجیب؟ این کاری تو. آن روز را به صبرانه منتظر هستم. بعدی گردش به طرف راست کرد. خوب شده سکه. آنها چند کسند میدونی؟ قریب 10 نفر. همه سلاحهایش را آماده کند. تیرپرانی می شود. همه را خبردار میکنم عالی جناب. آماده شوند. شاید زده خون شود. چی بوده است عملیاتی کیامینیک؟ هنوز من هم نمیدانم. حالا میبینیم. معلومات ها در فلش دیسک می باشد. فلش دیسک در کجاست؟ کسی این جعبه را گفته بود؟ ای مرا نگاه کنید. در اینجا مانده بودم. باوری داری که در همین جا پوشیده؟ چگل باوری؟ مرا احمق خیال کردید. آن را کی گرفت؟ کی گرفت میگویم؟ قسم میخورم که یک یک همه شما را میکشم. زودتر میگویم زودتر جانور زودتر. همه در این جایند؟ بله همه همین جاست. تو همراهی من بودی. معلوم که یکی از اینها گرفته است. آنها را یک یک کاب. عجبا یکی چیکار کرده باشه؟ کمی دیگر مونده که در دست اینها نیست. کدامتان گرفتید؟ تو لیلا را بکاب. از من هم شبه میکنی؟ حتی با پدر و مادرم شبه میکنم. و تو گفتم زودتر کاب. زود. او نگرفته است. ما را دفاع نکنید. کسی از جعبه نقشه را دزدیده است. کی گرفت؟ تا سحر همه شما را عذاب میدیم. سردارم آدمی که شما آورده جمال در کجا باشد؟ جمال در کجاست؟ کمی پیشتر با پشت انبار رفت. این آدم کی باشده؟ یک لحظه من این آدم رو میشناسم. سردار اداره آقای شاهین است. پس آن کتاب دزدیده شده در دست اوست. از دنبال چی پیگیری دارده؟ عجبا. شنیدم که در دست شما یک اثر مهمی بوده است. بله هست، اما قیمتی آن به بهاست. برای فروختنش اندیشه دارم. آقا قیمتی آن را به من میگو یا اینکه یک جا معینش کنیم. آیا این اثر قیمت بها یگان نامی دارد؟ عین حال من فکر کرده ایستادم جناب. کتاب ترکیه یا اینکه قوطی سیاه دولت. به شما این اثر از کجا آمده است؟ از حجره دولت.
نباشد ما از آن کتابی که دزدیده شده از سخن میکنیم. اگر گفتهتان راست باشد تمامی ثروتم را برای آن خرج میکنم. تو فقط رقمی صورت حسابت را بده. اینقدر آسان است. من با شما ترکیه را میدهم. در عوض این در لب کل اروپا در یک خانه زندگی کردنی نیستم. پس در کجا زندگی کردن میخواهی؟ در اینجا، در وطن خودم. حالا آشکار باید سخن کنیم. در 2 سال آخر ارکین کاندو قوه زیادی گم کرده است. قوه های وطن دوستداران زحمت 100 ساله ارکین کاندو را با کار بریده پرتافتند. ما را یگانه احیا میکردگی قوه شما میباشید. آید این مسئله ما هم مثل شما ناراحت میباشیم. اگر در دستی من این گونه کتاب باشد به آسانی همه را حل میکنم. یعنی از من چی میخواهی؟ دوباره احیای ارکین کاندو را میخواهم. پس تو نمیخواهی که دوام حیاتت را همچون سرداری اداره دوام بدی؟ آن را بعداً گپ میزنیم. باز یک شرط دیگر دارم. گوش میکنم. این آدم را از محبس خلاص میکنی. این پیکاس است. مینیک چی شد؟ طبق شنیدم او از شما جدا شده به کارهای شما دخالت میکند. او یک نابکار ترسانچک هست. اگر لازم شود پدری خود را میفروشد. شما ترک ها، من شکر میکنم که متحد شده نمیتوانید. روایت ترک های در جهنم بوده را میدانی؟ پیکاس همه آن کسانی که مثل ما فکر دارند آنها را سرجم میکند. میدانی که با قوه راست بازی کردن بسیار هم مهم است. اگر او را خلاص کنید شما را به کتاب میرسانم. آدم های ما باید این را دانند. آدم های شما کمی منتظر می شوند. در شما ذره هم احترام به شخصیت انسان وجود ندارد. من تنها یک مکتوب نوشتم. ها؟ به جایی که می روی احتیاج به این نداری. اینجاست. انبار را یافتیم آقای مسر. چیکار کنیم؟ مایلش چی میخواد؟ گفت که ایگید را خلاص کنید. همه جا احاطه شده است سردار. فهمم. مایلش. دو کس به قفا. تو با ثابت را. رفتیم. تو با من بیا. اینجا کسی نیست. آنجا هم کسی نیست. در اینجا کسی نیست. در حقیقت در اینجا کسی نیست. رفتن. با گمانم کارها ویران شد. الو آقای مسر، در انبار کسی نیست. رفتند. یگید چی؟ با گمانم که فاش شده است. او را هم با خود بردند. آدمان ما را فهمیدند.